گرفتن جایزه از دست رهبری دولت؟ برای من افتخار بود از دست جناب عالی گرفتن عنوان مرد شایسته. اکنون همون لحظه خیلی بگم بسیار در هیجان که یک من نه هم نفرانی که در اون اشتری بودن بسیار در هیجان بودن. شکرانه همین روزها، شکرانه که با همین روزها هم رسیدیم. این افتخار است برای یک هنرمند. و واقعا هم استعداد بی‌بلند میتواند شخص رو با خلای مراد رساند و این هنر اصلی شماست. مثلا صدایی که شما دارید واقعا هم ارزنده هم اونهای دیگر هم هست. فکر میکنم در آینده اونها از این بلندتر و شوسرو بشن. و این دو صورتونه که لحظه در استودیو ما قرار دارن. البته سوال هم کردن و میخوام بگم دست بردارید من بودیم. من سوال دارم برای شما. مرحبا شروع میکنیم. مرحبا. شما با کدام دولت‌ها سفر کرده؟ تشکر، بسیار سوال عجیب. از همون روزی که من هنرمند شدم من به بسیار دولت‌ها سفر کردم. چین، امریکا، اروپا، یک چند دولت‌هاش، هندوستان، عربستان، روسیه، قزاقستان و بسیار دیگر از همه سفر خودتون کدام سفر کنید؟ سفرها راستی گپ همش خاطر ما هستم چون همون لحظه همون احساسات یک چیز جالب است. همون سفرهایی که من با سفرهای هنری رفتم یعنی با کنسرت ها رفتیم اونا زیادتر به خاطر من هست. سلام باشید. هنر شما رو چگونه قبول کردن در بسیار خوب، بسیار عموما که اگر روزهای فرهنگی تاجیکستان رویم کدام دولتی نباشه بسیار خوب پذیرایی میکنن چون زبان ما شیرین است، چون سرودهای ما سرودهای بی‌همتا هستند. مردم بسیار خوب قبول میکنن، هم رقص تاجیکی هم سرودهای تاجیکستان بسیار خوب قبول میکنن. شما فکر میکنم که از شما فخر بله، افتخار است. سلام باشین بهترین. سوال نوبتی رو میشنوید باز کی سوال داره؟ من و شما. اگر شما پول بسیار داشته باشه چیکار میکنه؟ پول بسیار داشتن خوب است. اگر پول بسیار اگر خدا با من تیرد یک چند قسمش برای خودم، برای خراجات شخصی، زندگی، کودکان، اویلا صرف میکنم. یک چند قسم دیگرش برای آینده باز یک فکر میکنم. با یک چند قسم دیگرش اونایی که محتاج هستن به ویا میتیم یکم کارخانه میکشویم که یک کسی دیگر کار کننده از وی منفعت گیرد. ما چرا فرزندتون آورده؟ من راستش پسر دویم ما گرفته آوردنی بودم امروز. خیلی پسر کلانم و خیلی کلان است دیگه. یک برنامه یک چند سال پیش به فکرم اگرم 7 سال پیشتر پسرچه اشتراک کرده بود. بسیار برنامه جالب بود و برنامه دیگر برای کلان شده که شرم میدارم برنامه اشتراک کردن. اپای میگینه یک روز خونه ما رقص کنه. البته بعد چشمان سیاهی تو قصر که بدونی تو اسیر قفصم اگر از من بیروی بسته شود از غمی هجری تو راهی نفسم زی کدام قصه تو آغاز شدی و دلم آتشی آغاز شدی روی هر پرده یا هنگی دلم شوله عشقی غزل ساز شدی زیبا نگاه چشم زیبا چه زیبا چه زیبا با چشمان تو پیدا چشمت رویدا شدی عاشق شدی شیدا. بردم از یاد خدایا همه را عوضی غم شکنی زمزمه را ای سببگار غمی عشق ببین
شد این دل و کجا بود مرا من تو پیوندم و بگان از خون آدم و خاکم و به آتش دور به همه بیشکمی عمر ولی خوشی خوشتر از عشق تو نبود فریبا فریبا نگاه چشم زیبا چه زیبا چه زیبا همون چشم فریبا امیدی ز فردا و چشمان تو پیدا ز چشمت رویدا شدی عاشق شیدا شدی شیدا چشم زیبا چه زیبا چه زیبا همون چشم فریبا امیدی ز فردا و چشمان تو پیدا ز چشمت رویدا شدی عاشق شیدا فریبا فریبا نگاه چشم زیبا چه زیبا چه زیبا همون چشم فریبا امیدی ز فردا و چشمان تو پیدا ز چشمت رویدا شدی عاشق شیدا شدی شیدا خوشی میگردم سلام باشید. بهترین سوال نوبتی رو بشنویم. باز کی سوال دارد؟ مراش. در آینده شما چی نقشه ها داره؟ نقشه ها زیاد میخوام بسیارتر سرود کنم برای شما برای محیطان برنامه‌های کنسرتی کنم باز یک چند نقشه های شخصی بسیار زیاد نقشه دارم بهترین. یک حرسک بزنید. سوالهای نوبتی رو بشنویم. باز کی سوال دارد؟ مرام شما. اولین سرود شما کدام بود؟ اولین سرود من راستی گپ هم فکر میکنم که من با سرود دلاره بیا به صحنه آمدم لیکن اولین سرودی که من خواندم محبت بخت خندانی بود همین سرود بود؟ بله چون 2004 سال من در اندلیب که در شهر کلوب شده گذاشته بود اونجا اشتراک کرده همین سرود خوانده بودم اولین سرودم همین گویمان میشود شما با کدام سرود اول من شناخته؟ در لب آب. در لب آب بدانید همین سرودم؟ نه. سوالهای نوبتی رو بشنویم. باز کی سوال دارد؟ مرام شما. شما یکان دروغی گفته‌تان را گفته نتوانید؟ دروغ گفتم رو راستی که من خود دوست ندارم دروغ گفتن لیکن خیلی یکان وقت میشود که باز به دروغ نمیشود و یکان وقت دروغ میزنی که به فایده خودت به فایده امواتم باشد در خاطرتون مونده سرود خواست بگم نه خودتون در خاطر ندارم سلام باشید. اصلا شما صحبت تیبرو نیست ختم کردید. بله من میدونم در یک برنامه گوش کردم باید پراتر معلومات دهید کدام سمتی دید؟ من در کالج طبی شهر پنجکین تحصیل کردم اول کسب همشیره بله یعنی سوزاندارو گذرانده میدونم اما وقتا میتونستم سوزنده میدونم آخیرا معلومه با کی سوزاندارو گذرانده میدونم؟ راستی که با خیر بور همین پسرچم خوشحال بود یک شب تبی بلند کرد و دیگه علاجم نشد گفتم چی کنم سوزاندارو کنم همون که سوزاندارو که کردم و داد گفت من خودم ترسیدم دیگه بعد یه راستی که هیچ کس سوزاندارو ندارم سلام باشید. یک سرود خوندید همراه چند نفر از سرانگان محبوب دیگر مهمی همبستگی در اونجا نیگارا خود و چند سرانگان دیگر بودن و اما قسمتی که خودتون خوندید کجا دم بیاد بله یک نظر سیر و تماشا شهر خجندم بیاد دیدنی عینی و زرفشانی دلبندم بیاد یک نظر سیر و تماشا شهر خجندم بیاد دیدنی عینی و زرفشانی دلبندم بیاد بر گلستانی همیشه
یک زن همچون یک مادر شیرینی کودکان رو در چی می‌بینی؟ شیرینیشان رو در بودنشان، در گپ زدیشان، عموما که شکر که با همینا هستن. سلام شما هم فکر میکنم که صحبت کودکان از دیگر صحبت‌هایی که بله از دل صاف سخن حق رو میگن، یعنی در سخنشان در گفتارشان یگان مثلا دروغ دیده نمیشه یا کینه دیده نمیشه. اپی نگینه شما یا سرود خونه مبارک سکنه. البته میخوام. سلامت باشید. این از یک جای تماشاگران عزیز یک سرود رو یک جای تماشا میکنیم، کودکان میرقصن، خوشحال میکنن، خرسندی میکنن، برمیگردیم صحبت رو در قسمت دیگر ادامه میدیم. با شبکه بارستان. میدانم از چشمانت میخوانم میمانی آنت ندانم حیرانم حیرانم گاه من از خود فراریم گاه ستون صبر و استواریم گاه سکوت سرد انتظارم گاه صدای تلخ دل فگارم تو نداری دوست مرا یا میرم تو نخواهی از دل بیمار میرم خستم ز حرف بی جواب بحساب خستم بحساب تو نداری دوست مرا یا میرم تو نخواهی از دل بیمار میرم خستم ز حرف بی جواب بحساب خستم بحساب محبت کن دیدم غصه و غم دیدم من به خوشبختی تو لالای حسرت چیدم در شب هجرانی نشدی درمانی و دلی زار سردم و خاموشم غم تو در دوشم یک شب نیست که اندیشه تو نباشم اینجی ناامیدی صبحی بی سپیدی هرگز ای کاش جدای بین ما نباشد تو نداری دوست مرا یا میرم تو نخواهی از دل بیمار میرم خستم ز حرف بی جواب بحساب خستم بحساب تو نداری دوست مرا یا میرم تو نخواهی از دل بیمار میرم خستم ز حرف بی جواب بحساب خستم بحساب تو نداری دوست مرا یار میرم تو نخواهی از دل بیمار میرم خستم ز حرف بی جواب بحساب خستم بحساب تو نداری دوست مرا یار میرم تو نخواهی از دل بیمار میرم خستم ز حرف بی جواب بحساب خستم بحساب این سرود به همه شما پسند اومد و این لحظه میگذاریم باز با قسمت سوال و جواب و سوال‌های نوبتی رو میشنویم. باز که سوال دست می‌برداریم. من از شما. کسی سرایندگی آسان است یا نه؟
یگان کسب دنیا آسان نیست، سرایندگی هم از آن جمله. لیکن اگر کسب را دوست داری، در حقیقت خواهی با همین کسب باشی، کار کنی، دشوار نیست، آسان است. اگر فرزندتان کسب شما را انتخاب کنند شما راضی میشوند؟ بسیار سوال عجیب بود، لیکن من بیشتر فکر میکردم که نه کسب من نگیرد، از آب میکشد، با که پسر بچه است. لیکن حاضر فکر میکنم هر کسبی که خودش دوست داشته باشد با همون کسب روی زندگیش یابد. من هیچ مانیگری هم نمیکنم، گاوی نمیکنم، از دستم که آید کمک میکنم همه طرفه. مثلا ببینید که شما در حال خودتون به سوهای تیپ توجه داشتید. من راستیگه بقدر توجه هم نداشتم با خواست همین والدان. بله. همه خیلی. لیکن به خدا با تقدیر من رو با دیگر خیلی نمیشتم. از اول شما خودتون کسب سرانگی رو دوست می‌داشتید. بله. زیر لب در وقتی که سرانده نبودید کدوم سرود رو زمزمه می‌کردید؟ باری اول سرود محبت رو خواندم، بعد گفتن آواز شما به سرود تاجیکی یعنی سرود مردمی زیادتر چی است؟ موافق است. بعد دیگر خودم عاشق سرودهای مردمی و سرودهای تاجیکی شدم. مثلا ببینید که سرانده زیاد هستن. اما سرانده محبوب کم است. اونه که میونی مردم احترام دارد، مردم اون را دوست می‌دارد کم است. برای چی؟ من فکر میکنم حاضر که همه بسیارتر رکلام و این چیزا بسیارتر توجه میکنند، هنرمندا اینستاگرام و فیسبوک و این چیزا. لیکن به هر حال هنرمند باید هنرمند باشه، هنرمندی خودش کنه، با کار خودش باید مشغول باشد، سرود سراید، در خدمت مردم باشد. بسیار در هر سال باید روان شود فکر من خیلی فکر میکنم. چند مرتبه برنامه کنسرتی مونده؟ زیاد برنامه کنسرتی داشتم در شهر دوشنبه، در خوجند، در ناحیه ها بیرون از تاجیکستان بسیار کنسرت داشتم. بله، سلامت باشید. میخواید که در شهر ایسار رامنگین یک برنامه کنسرتی موناد میروید با کنسرتش؟ بله. سلامت باشید. تشکر برای شما. بهترین. سوالهای نوبتی رو بشنوید. مرحبا. سرودی دلا بیاب رو خونید. این شبی بود که رنجیده نگارم آمد، وقت خندیده خیراب کنارم آمد، در لب آبی شب مهتابی نازنین یاری مهی بیداری، در لب آبی شب مهتابی نازنین یاری مهی بیداری. یک قصه که برام بزنید. شما که در ژانر اپرا نیز بسیار موفق هستید و موفق نیستم، گوش میکنم. گوش میکنید، توجه دارد. من فکر میکنم شما خوندن میتوانید. اما وقتا راستی آوازم کم ترک دیگر خیلی بود، وقتا کودکیم دیگه خیلی بود، بسیار فلسفه‌ام به قوت بود. آواز که من دیگر نبود سرودا میخوانم، آوازم این طرف به جور است. اکسپورت سر بودید پیشتر چند سال قبول داشت؟ شانزدهم. بله. میتونم ببینم موزیک نکنید؟ نه. شانزدهم که به سر چمن میاد غنچه به یک پیرهن تو باشی، به شرطم که نباشد میانی ما پیاله باشد و تو باشی و من. سلامت باشید. شما در چند ژانر سرود میخونید؟ هم ژانر استرادا، هم خلقی، شط و شش مقام هم من گوش کردم. مقام سرودای کلاسیک میخونید؟ زیادتر به سرودای مردمی، به سرودای استرادی. یعنی این از کجا پایین میبرید؟ از مشهور شدن سرود. هست جایی که شما میروید سرود شما رو گوش کرده ایستاده. بله.
چگونه حسیت میشه همون وقت؟ برای من یک افتخار بسیار است. بله یک احساس فقط افتخار جان میرقص دلم جانانم میرقص دلم جوی خون نوشیده و مستانم میرقص از بوسه نابی تو شکر میبارم از حرف و کلامی تو گوهر میبارم هر وقت که زنی بوسه بر رخسارم تو در قلب شکسته ام شرر میبارم جان میرقص دلم جانانم میرقص دلم جوی خون نوشیده و مستانم میرقص دلم نادیده مرا ز خود چرا میرانی آینه مهربانیم میدانی مانند دلم کسی نشد عاشق تو این عشق درون چشمکان میخوانی عشق تو نفس روح و روانم باشد مهری تو به مغز و استخوانم باشد از چشم تو دنیای دلم روشن شد نامی تو فقط ورد زبانم باشد جان میرقص دلم جانانم میرقص دلم جوی خون نوشیده و مستانم میرقص دلم جان میرقص دلم جانانم میرقص دلم جوی خون نوشیده و مستانم میرقص دلم سوال نوبتی رو بشنویم. من هم روسکی سوال. شما یگان مرتبه به ماهیگیری رفته؟ ماهیگیری یا که ماهیداری ماهیداری. با ماهیداری نرفتم یگان بار لیکن ماهی خوردنش دوست میدارم ماهی رو دوست می‌داری؟ بله بله. فکر کنم که خوراکم پختن می‌تونم. چرا مادر هستم چقدر نمیتونم همون نموده خوراکم میپزم خوراکای ملی. بله ملی هم زیاد میپزم سلام باشید. بهترین بابت شما رو تقلید میکنم. دوست می‌دارید یک تقلید؟ بله من با نگاه هم نسبت تقلید و این چیزا خوب است یگان بله لیکن خود شما تقلید میکنید؟ نه نه تقلید نمیکنید. نه سراینده شدن آرزوی کودکیتان بود. راستی وقتی کودک بودم اونقدر نمیفهمیدم در همه چی هوسم بود حالا میخواستم گیولوگ شوم حالا میخواستم تاریخ شناس شوم حالا میخواستم دکتر شوم حالا میخواستم زردوز شوم دوزنده شوم بعد که فهمیدم که من هنر سرایندگی دارم اون وقت آرزو کردم که هنرمند شوم با ورزش هم توجه دارید؟ ورزش بسیار دوست می‌دارم لیکن بسیار تنبل هستم چون کارم بسیار کارم زیاد خانه کودکو هستم دیگر گاه وقت میشود که مشق میکنم گاه وقت میشود که نمیتونم کردم بله در خانه آوردم یک چیزی که برای دویدن یک اسباب برای دویدن آوردم لیکن هیچ کی دوام برایم خریدوار در خانه آره حال ایستاده است خیلی بنیت
بله سلامت باشید. اصلا که تلویزیون کودکان و نوسان است و بسیار تماشاگران ما توجه دارم به سوالاتی که وابسته به خود اینها است. سلام ما می‌دونیم که هر یک کودک در خانه یکم کارهایی انجام می‌دهد که با پدر و مادران پسند نیست. مثلا میشه میزند میشکند یا مثلا نمیدونم کدام یک گپی پدر و مادران میگیرد. در این حالتی که فرزندتون اگر اگر نامحفوظی کنند در خانه چیکار می‌کنید؟ راستی که پیشتر وقتی پسر یکم میده بود بسیار عصبانی میشدم، لیکن با همین گذشت وقت و سین سال فکر میکنم کودک باید کودکیش کند، باید افتاد خیزد یک چیز شکند به این نمیشود، همه چیز یک عمره نیست. شما بسیار متن‌های بالا رو انتخاب میکنید. انتخاب متن‌ها رو در دست خودتون است یا گونه فقط پیشنهاد میکنید که نگینه سرود باشه؟ نه خدا پیشنهادم میکنن، لیکن آخران انتخاب که از دست من میگذرد خودم انتخاب میکنید. بله. بیشتر با کی همکاری میکنید؟ در مسئله آهنگ، در مسئله شعر؟ در مسئله شعر همکاری میکنم با شاعرای معاصر، از کتابا میگیریم، از غزلای کلاسیکو. اپای مهرنیسا بود بکنم شاعر بسیار شیرین کلام. با آرزوی صایف همکاری میکنیم، با یک چند شاعرای معاصر، مغفره صوفی با اینا همکاری میکنیم. با آهنگسازان، با دوران رحمتزاد، با تابش هلالی خودم هم گوه آهنگ میکنم. با آهنگوی خلقی انتخاب میکنیم. همین خیلی سلامت باشید. بیشتر در وقتهای خولگی با چیکار مشغول میشید؟ همراه فرزندان با تماشا می‌کنید؟ وقت خولگی زیاد کم دارم، کوشش میکنم که هم وقت خولگی ما برای فرزندا جدا کنم، با اونا باشم، چون همیشه در سفر این طرف اون طرف کارم زیاد است. کوشش میکنم که بسیارتر با کودکان باشم، بسیارتر گپ زنیم، بسیارتر یک جای برویم از خونه. سلامت باشید. تشکر برای شما. این لحظه باز یک جای یک سرود دیگر رو تماشا میکنیم. کودکان کمتر میرقصن، خوشحالی میکنن. اما فکر میکنم که البته تماشابینان ما نیست در ادامه یک فراغت خوب خواهند داشت. بعد از چند دقیقه برمیگردیم. با عرض و طول و پهنا دنیاست بیکنارم، پر نور و گرم و زیبا ملک است بیشمارم، پر نور و گرم و زیبا ملک است بیشمارم. اما مزه گردون یک تاست تاجیکستان، ما بین جون افسون تنهاست تاجیکستان. در هر کناری عالم یک باره ناتوان یافت، نتوان فلک بیدم دیگر چنین جهان یافت، نتوان فلک بیدم دیگر چنین جهان یافت. از هر چراغ و هر چوب بالاست تاجیکستان، در زیر چرخ گردون یک تاست تاجیکستان. از هر چراغ و هر چوب بالاست تاجیکستان، در زیر چرخ گردون یک تاست تاجیکستان.
پاکش هستیم زنده دیگر با بو خاکی پاکش چون جان تازه در خون ما راست تاجیکستان از هر حساب برون دنیاست تاجیکستان چون جان تازه در خون ما راست تاجیکستان از هر حساب برون دنیاست تاجیکستان در هر کنار عالم یک بارن منتقال یافت نتوان فلک بیغم دیگر چنین جهان یافت نتوان فلک بیغم دیگر چنین جهان یافت از هر چراغ و هر چوب بالاست تاجیکستان در زیر چرخ گردون یکتاست تاجیکستان از هر چراغ و هر چوب بالاست تاجیکستان در زیر چرخ گردون یکتاست تاجیکستان ما بین جمله افزون تنهاست تاجیکستان دنیاست تاجیکستان ما در مهمونی تلویزیون بهارستان است. خسته نباشید. از رسم شب مهمونی ما سرانده محبوبی دلها نگینه منقل و بار دیگر خوش آمدید به این کفتگوی دیگر برای شما. در انجام هست گفتنی که برای کودکان گفته شود برای تماشاگران ما اون تمنیاتی نه فکر کنم هست. بله یک تمنا دارم برای همین دستوریکانی که اینجا حضور دارند و دستوریکانی که پس آینه نیلگور هستند. همه شما در آینده صاحب کسب میشوید، کلام میشوید، صاحب هنر میشوید. امیدوارم که به مادر خود خدمت میکنید، به وطن خودتان خدمت میکنید. اگر در خارج هم رفته تحصیلات کنن که میگویم به وطن خود برمیگردن و با یک منفعتشان به جامعه تاجیک و وطن و مادر خود بله میرسد. سلامت باشید و ما نیز باور داریم که در آینده سرودهای زیبای شما رو میشنویم و بازم مخلصانی که تشنه سرودهای شما هستند من بعد سرودهای نو و جالب شما رو باز از طریق شبکه‌های تلویزیونی مخصوصا تلویزیون بهارستان که میگن دعوت میکنیم. تشکر برای دعوت ما رو پذیرفتن. ما بسیار شدیم که البته امروز مهمان ما بوده و همراه مخلصان خودتان صحبت جالب داشتیم. تشکر. سلامت باشید. خب تماشاگران عزیز این بود برنامه نوبتی در مهمونی تلویزیون بهارستان و مهمونی برنامه ما بودن هنرپیشه شایسته جمهوری تاجیکستان سرانده انسامبل دریای نزدیک کمیته تلویزیون و رادیوی تاجیکستان نگین امانخود و بارگر شما در این قصه دیگر برای شما. من فکر میکنم که صحبت ما هم به اشتراک شد و هم به تماشاگران پسند اومد و توانستن یک فراغت در این شام زیبا داشته باشم. انجام برنامه در مهمانی آغاز دیگر برنامه‌های شبکه بهارستان است و ما میرویم از پی جستجوی قهرمان نوبتی همون تا برنامه نوبتی با شما خداحافظی میکنیم. تن صحت و خانواده باشید. خیر تماشاگران عزیز.